درود به همه دوستان، اینجا بیگن باسه و بیگمن ایز هیر. امروز اومدیم بشینیم با هم دیگه پرنس آف پرشیا، یک بازی ایرانیزه، تماما ایرانیزه، دوبله فارسی، منوی فارسی، زیرنویس فارسی، کلا همه چی فارسی. بشینیم با هم تجربهش کنیم. قبل از اینکه بریم سراغ بازی، لطفا لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره و این زنگوله رو هم یه حالی بهش بده آقا. بریم. خب دوستان، بریم با هم داشته باشیم پرنس آف پرشیا رو. اول اینجا منو رو من فارسی کنم اینا چجوری میشه. ایتالیانو، اسپانیانو، عربیت و فارسی. صدا رو فارسی کنیم و نکس یا همون بعدی رو بزنیم. گزینه ها زیرنویس، پشت زیرنویس کدر نیمه شفاف بهتره. اینم که نیازی نیست، اینم که کردیم فارسی. بریم برای شروع. نورمال، نسخه آزمایشی، همه چیز دیگه اینجا راحته. کوه قاف، به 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 به. دژ باستانی وهرام تا شاهزاده قسانو از این دروازه ها برد. نمیتونم تصور کنم چرا آناهیتا همچین کاری کرده. دیگه من هیچی نمیگم، داشته باشیم. تو اونو از من بهتر میشناسی. نظر تو چیه؟ با عقل جور در نمیاد. اون همیشه وفادار بوده. میخواد برای خودش قدرت به دست بیاره. اصلا منظورت چیه؟ قاطی کرد. ممکنه سیمور ناپدید شده باشه، ولی این خدای توانا قبلا تو کوه قاف زندگی میکرد. شاید هنوزم همینطوره. همیشه سیمرغ بوده که پادشاه ها ملکه آینده رو تعیین میکرده. آناهیتا احتمالا میخواد موهبت سیمرغ رو به دست. ولی چرا باید شاهزاده قصه رو بدزده؟ بهش نیاز داره. زبانهای دروازه معبد سیمرغ فقط برای افراد خانواده سلطنتی باز میشه. داستانای ایرانی واقعا اینطوری هیچ وقت محبت سیمرغ رو دست نمیاره. نمیتونی مطمئن باشیم. به هر حال ممکنه سیمرغ ضعیف شده باشه. در هر صورت شاهزاده قسان در خطره. وقتی دیگه بهش نیازی نداشته باشه اونو میکشه. گارد جاویدان به دنبال من. بیایید بردشیر کمک کنیم و شاهزاده قسانو پیدا کنیم. اوکی. خب فکر کنم شروع شد. همینجا منتظر من باش. نگران نباش. زیاد طول نمیکشه. شخصیت بازی اسمش سارگونه. یه باش بازی میکنیم و شروع میکنیم و بریم که داشته باشیم. جاده سلطنتی قدیمی، مکان جدید کشف شد. همون نیو ایریا توی بازی های دیگه. من دکمه بازی کنم دستم بیاد بازی. دفاع مثلث هم که تیره و پرش هم که ضرب در. اوکی برویم. سر میخورم. به به چه محیط رنگ و رنگ و قشنگی. قاف مقدس‌ترین کوه ها. قبلا اینجا اومدی؟ نه، اما آرتابانه آدم مشکوکیه. این مکان زمانی محل کاخ داریوش اوکی. بوده. دین، پزشکی، طالبینی، هندسه، جبر، همه ی دانش‌ها اینجا جمع‌آوری و در دسترس همگان قرار گرفته بود. کوه قاف محل استقرار دژ بزرگ حکمت بوده، افتخار تمام پارسیان. خب بعدش چی شد؟ هیچ کس زنده نموند تا داستان رو تعریف کنه. و حالا فکر کن شاهزاده قسان درگیر این ماجرا شده. هیچ کس نمیدونه چی در انتظارمونه. کی میدونه چی در انتظارمونه؟ اوکی. اینجا یه چیزی هست. پرنس آف پرشیا باز باشی میدونین راه ها یه چیز دیگه ختم میشه. یاد قدیمیاش واقعا بخیر. خیلی بازی های خفنی بودن و جای خالیشون حس میشد توی همه مدت، توی همه سال.
این افسونگری چیه؟ یه پیشگو. منجمد در حین سقوطش. انگار که زمان متوقف شده. اینجا همه چیز اونطور که به نظر میاد نیست. باید محتاط باشی. من مشکلی ندارم. قیس و لیلا هم قیس و لیلا همراه هم هستن. شمشیرات. اسم شمشیراشه. اونا هیچ وقت بهم خیانت نکردن. شهر پایین دستی، مکان جدید کشف شد. چرا خودم یاد یه بازی قدیمی میافتم با صدای خودم. مردم در حال ترک قلعه هستن. سوارکار عرب. یادش بخیر. اینجا هم همون قضیه داره تکرار میشه. برم دوبلور شم نه؟ هوشیار باشین. شاهزاده غسان خیلی دور نشده. یه چیزی اینجا درست نیست. ما باید با احتیاط پیش بریم. البته منولیاس میتونی مثل جونوری موزیک ترسید از بین سایه حرکت کنی. جدی میگم آراد. اینجا یه حضور عجیبی هست. منم میتونم حسش کنم. تنها یه راه واسه فهمیدنش هست. پس بریم. واو. او چه محیط‌های زیبایی واقعا. بهرام این آزاده. یکی از اوه. نیروهای اردشی. اینو شناخت. به نظر میاد خیلی وقته که مرده. چطور ممکنه؟ اونا فقط کمی از ما جلوتر بودن. او مای گاد، این قضیه منو یاد موتا کامبت میندازه. داستانش بحث زمان اینجا. حس میکنم یه زمانی دستکاری شد فکر کنم و اونا خیلی وقت نیست مرده. ما اینجا مورد استقبال نیستیم. 100%. ما شاهزاده و آناهیتا رو پیدا میکنیم. بریم پیداش کنیم. ما میریم به سمت شهر. ما با هم جایی نمیریم. تو فقط جلوی دست و پای منو میگیری. تو این قضیه تنهایی. اوکی خودم تنها نمیرم. چیه؟ خب مبارزه داریم. مربع کمپریه روون و شیرینی. خونتون بابا بچه اینقدر محو زیبایی این بازی شدم مثلا نمیدونم چی بگم، فقط سکوت دارم ادامه میدم. او جا خالی. اوکی این آبی ها فکر کنم بدونم چی ازشون میریزه متوجه میشیم. او شانسی اومدم این برا اون باید خراب شده طبیعتا. برشون بریم با الدام بکنم همون گال بود دیگه هم باشه. او الدو رو با مربع زدم. چه حرکت خفنی زد. او این زد یه ذره خونم مونده دیگه با تیر میکشمت. برو خونه از زیادن کادافات پر. او ضربه رو دفع کنی یه فینیشن سنگین هم میزنه خودش. دوباره الدو مربع و بریم که مورد فرسایش قرارش بدیم و پردازش. بریم او
اوکی اوکی. میریم بالا. آها این افتاد. آها. کلید تمام حقایق در دست پرنده خرد سیمرغه. اون نگهبان زمان و سرنوشته و همه چیز رو در تعادل نگه میداره. قدرتی بی‌نهایت در پره‌های او وجود داره. پرواز پاسداشت او صلح و رفاه برای پارس به ارمغان میاره. دیگه باقیش هم خودتون بخونید دوستان. نفسم گرفت از این همه زیبایی توی بازی. درسته. ایوان بی نهایت زیباست. میاد زبان قاصره و ای کاش سازنده های بازی جدی بگیرن و ادامه بدن این حرکت قشنگو. میگم ما تو داستان های فارسی یه خورده ادبیات هم، حالا من خودم به اون صورت نه ولی خونده باشیم و شاهنامه و اینا، داستانایی که ما داریم واقعا دست کمی از داستانه اساطیری یونان و خیلی از رمانای اونوری نداره. خیلی زیباتر حتی و حماسی تر. یه نمونهش هم الان اینجا داریم میبینیم. کوه قاف و آناهیتا و بازی پرنس آف پرشیا از کانال بیگ ام باس. برو خونت. این تیراندازه من خدا ضعیفتر از بقیه همیشه تو کل بازی ها. میگیریم و اینجا چه خبره؟ اینجا یه خبری هست. اینجا یه خبری هست. آها اوکی. اوه یکم اینجاست. بمیر دیگه. آها تیرم میره. نگاه تیرم تموم میشه بی نهایتی مثل گادافار و اینا. همش گادافار تو ذهنمه. این صندوق هم حالی بهش بدیم و خب بریم. تمام. برو کن. ای افت بالاتر. تیر رو جمع کنم من. بیام پیکم پایین بود. میبینم. برو خونه هستون. اه بقیدم سرسختن. اینو من نکشته بودم. بسته دیگه. اینجا این همونی میگه آردو رو هوا. اوکی. آها این پایین. این کتیبه هم باز میکنیم. سیمرغ عدالت و میزان همه چیزه. از دشت‌های فارس تا دره نیل سایه محافظ پرواز با شکوه اون گرمای میترا رو تسکین میده. خوشه های گندم جو چی؟ ایگیلوپس. خب بگذاریم. خودتون استاپ کنید بخونید دوستان. تایم ویدیو کمتر شه و به همش برسیم. قول من سریعتر رد میکنم. درخته حالت مغازه داره انگار. واو کنم اسکیل های بازی باشه که هست. قاطعی چه آترا. امواج آترا. روح شهباز. این اینجوری. آو یس. این آها سطح هم داره. سطح 1 سطح 2. نمیانمش این بر بهتره. تلسم ها 2 تا تلس دارم فکر کنم. 6 تا. اینو میزنیم. 6 تاست. آب گریزان اینم میزنیم. هدیه رکسانا اینم میزنیم. خب تموم شد دیگه نمیشه. میایم بیرون. او تو اینجا چی کار میکنی؟ این مکان برای یه بچه خیلی خطرناکه. نگران من نباش. من دژو بهتر از هر کسی میشناسم. قدم به قدمشو بلدم. حتی جاهایی میرم که بقیه نمیتونن. من با همه موجودات صحبت و بحث کردم و همه درختای اینجا رو میشناسم.
مثل این یکی؟ همشون مثل این؟ آها این درباره درخت رو صحبت میکنن که این چیه؟ واک واک. پس زیر برگاش درختای آها زیر برگاشون وایسی همه چی اوکی میشه، پر میشه و زیاده تو کوه قاف. توی که میگی همه چیز رو میدونی به هم بگو ببینم. ما دنبال سربازایی مثل خودمون هستیم. شاهزاده ما توسط آنا یه سردار دزدیده شده. اومد اسمشو بگه نگفت، اعتماد نکرد. یه شاهزاده؟ خیلی وقته که شاهزاده ای اینجا نبوده. من فقط تو رو دیدم. خب اگه دوستتو توی کوه قاف گم کردی پس نیاز به یه چشم سرگردان داری. اون دیگه چیه؟ چشم یه سرگردان چیز خیلی نادر و قدیمی. آیتم میخواد بهمون بده دیگه. بیا مال تو. اوکی. آها زود باش. قابلیت امتحانش کن. پیدا کردن راه. امتحانش کن. اینو میزنیم. نقشه. آها مپ بازیه که دستش درد نکنه واقعا. واو. بیا بذار یه کلکه باحال برای به خاطر سپردن مکانا تو کوه قاف بهت نشون بدم. تکه های خاطره. اوکی. فکر کنم میگه مثلا میتونی یه سری چیزا رو توی نقشه مارک کنی اگه نمیتونی الان بازشون کنی. یه همچین چیزی رو من فهمیدم اگه اشتباه نکنم. شهر پایین دستی مثلا الان تو این تاریخ ثبت شد. اوکی. ممنونم خانم کوچولو. من اسمتون نمیدونم. اسمت هم بهمون بگو عزیزم. فریبا. منم سارگونم. من هم سارگون هستم. من هم بیگمن هستم دوستان. خب و اینجا هم بیگم بازه. منم تو کوه قاف هم دیگه رو میبینیم. وقتی بتونم یافته هامو باهات در میون میذارم. ولی اوکی. برای این کار به کریستالای زمان نیاز دارم. کریستالای زمان؟ به کوه قاف خوش اومدی. خیلی ممنون. خب یه حساب ریز کنیم اینجا. خب دوستان بریم که ادامه کار. خب بیاین پایین. او با سپره و از پشت باید خفتش کرد. برو خونه دیو. بیادب از روبروی شانسی باهاشون نداری ولی از پشت کارهای اداریش انجام میشه. بنازم آقا. او حال کردین. تیر رو به سقف زد نه به من. خب بریم بالا. ای بابا برو دیگه. پیر شدم آجی. برو. آها خب یعنی پایین. ولی واقعا امیدوارم این نسخه این دمو به این زودی تموم نشه. او دیگه میدونیم دیگه دمو او کوتاه ولی امیدوارم که خود طولانی باشه. خیلی خیلی زیباست. بحث گیم پلی و داستان به کنار ایرانی بودنش خیلی لذت بخشه. اون بالا میره اینگاه زمانی حالتی میشه. اوه اوخ اینجا ببینم. برو خونه برو خونه تون ها. اوکی پایینم بد جایی وایسا نمیشه پرید اون ورش. آخ نمیرم بالا. آخ خون بخورم. بیام سراغ این الدنگ. آها چه صافت. بریم بالا. خب کجا باس بریم؟ خورده گیج شدم. آها شانسی ها. اینجا نیومدم نه. واو دشمن گنده ای. شیره.
که بتونم دمیج بگیرم ازش راحت‌تر شه. الان من باید بزنم اینو. طرف مرده من دارم الان میزنم. حروم کردم اون الماسا چیه اینا رو من نابود کردم به خاطر این احمق. بریم داخل. چرا بالا اومدم؟ حسی بهم گفت بیام بالا. اینجا باید بزنی اینو. اینم میزنیم، بالا هم میزنیم و میایم پایین. میایم پایین و میریم داخل. اوکی. اینجا خود زیادی آشناس حس میکنم اومدم، نمیدونم. میایم پایین ببینم. آره اینجا با فریبا صحبت کردیم. یه کمی گیت شدم. برو خونه بابا جان برو. آخ اوی با لغتاش میزن. تمام. تیرمونم کمه. لیز بخوریم. بریم پایین. چی داشت میزد؟ بوم. واو. حس کنم هرچی میری جلوتر کاراکترهای خورده نامهربونتر میشن. نیازی نبود من برای این بزنم ولی زدم دیگه. برویم. پر میکرد که قشنگ تیرشو فرو کنه به ما. اینجا اومدم و برگردم فکر کنم. بپر اینو واسه بالا برم. بله کلا برگردیم اصلا توی مابلمون نمیشه. اینجا هم که آیتم گرفتیم. او آها درست شد. اوکی تو هم یه حالی بهت بدم. خب برویم. آها واو عجب محیطی واقعا. طراحی محیط عالی. 10 از 10 از نظر من. منم پایین. دوباره همین رو برم بالا. رو میکشم. اینجا که نمیشه چون دمو بازیه بکنم اینجا رو همین به خاطر دمو بسته. اینجا هم چیزی بود که اومدم. چی میگی وسط؟ تمام. بالا چقدر وقت تلف کردم اینجا. این بشقابا بالاتر. ترازو بالاتر. اینجا فکر کنم باید برم. بله خب اینو با تیر بزنمش. اوکی تیرم رو لازم اینجا هست. پر میکنیم. دو یه پرش. صندوق رو باز میکنیم. پوسته آن لباسه. چه خوب که میشه شخصی سازی هم کرد. ظاهر ساختمان رو عوض. اوکی
میپریم. مانلوک میشه. بچه گیم پلی خیلی روونه واقعا. دست یوبیسافت عزیز درد نکنه، خیلی همه چی حساب شده، همه چی قشنگ کنار هم دیگه. یوبیسافت همیشه توی بازی‌های این مدلی این سبکی عالی عمل میکنه. فقط یه حالت بدی داره، خودتون میدونید دیگه، تریلر رو میده با گرافیک بالا، بازی میاد ببینی نصف هم گرافیک نداره، ولی کلا دوست داشتنیه. چه خبر است؟ تعامل کن. اوکی. آسانسور باشه فعلا نباشه، بیایم این ببینیم چه خبره. پناهگاه اسم این مکانه و وارد میشیم. آو منو یاد محلی که هادس بود انداخت. واو این کیست؟ آهنگر. خب اوکی. چیزی فراتر از هدایت. سوالی که به کی خدمت میکنی؟ درباره من چیزی میدونی؟ من وقتی انتخاب کنم حواسمو به دنیای انسان ها میدم. اوکی. من سارگونم، عنوان سرباز گارد جاویدان. خدمت میکنم. چه مخوفه. پس که گارد جاویدانی؟ جالبه. خب سرباز گارد جاویدان، تو مقابل یک جاویدان واقعی. کاهووا آهنگر. آهنگر خدایان و سلاح براشون میسازه. تو برای انسان ها هم سلاح برای انسان هم سلاح ساختی؟ من گاهی اوقات هم به انسان ها خدمت کردم. شمشیر داروشاه یکی از بهترین کارهای اوکی. کمتر انسانی پیدا میشه که لایق خدمات من باشه. من باید الان میگم خدایان و مکالمه تموم شه. تو کوه قاف بین انسان ها زندگی میکردن. اینطور بود. نفرین همه چیزو تغییر داد. بعضی از خدایان در ابعاد دیگه سرنوشت ناپدید شدن. ولی من اینجا، من از اون خوش اقبالا. آهنگری منو از هوس زمان محافظت کرد. به هر حال الان دیگه موافقم باش، هیچی مثل قبل نیست. چه گیری دادی سارگون جان؟ شاید با چند تا کریستال زمان بتونیم با هم به توافق برسیم. معامله که حتی تو زمانی اینطور به هم ریختم زندگی یک انسان بی ارزش. اوکی بسیار خوب. خب خواستم اینو بگم بچه، با کریاتوس باید یه سری به این خانم بزنیم. این چی میشه؟ من چرا اومدم اینجا؟ مردم برگشتم. خوش اومدی. سلاحی لازم داری؟ او اینجا میشه آپگرید هم کرد یه چیزا رو. خرید خرید رو میزنیم. پیکان آرش، کوه دماوند، مهر حکمتانه، قدرت همه دریافتی، زمان باید کریستال باید جمع کنم. اینو حالا نه، بیاین تو آپگرید ها. قیس و لیلا، اون سنگ لوح اونو من کم دارم الان، ولی اینو میزنم. بکوب. تیرامو بروز کردم آپگرید کردم. پیکان آلش هم میگیریم، تیرامو قوی تر میشه. اوکی خب پناهگاه.
پرپر میکنیم. بیا پایین. سرمون درد گرفت. بیا. او چی اینجا کشوندن؟ دانشمند. من و همراهانم داریم دنبال یه خائن میگردیم. پس تو و بقیه هم اینجا گیر افتادید. کوه قاف مسافرای کمی نداشته. خیلی از اونها تو تارهای نفرین زمان گم شدن. تو تارهای نفرین زمان. اینو بدون جنگجو. مرگ و بدبختی توی دژ پرسید. خطریه. من مرگ کم ندیدم. حتی مصمم ترین جنگجوها هم باید آماده آیتم باشن. بده. اینو بگیر. این خواص منحصر به فردش بهت کمک میکنه. فقط بدون که هر کدومشون با ارزشن و فقط کناری درخت واک تغییر میکنن. ازش استفاده خوبی میکنم. اوکی. موهبت. فکر کنم برای خون باشه که اونو بزرگترش کنه. خوش اومدی. خرید. اوکی. افعی شاخدار. برویم. تلسما 6 تا بیشتر نداریم. امواج. اوکی. شهر پایین دستی. او دشمن‌ها بزرگتر و جدیدتر شدن. عجبا خفن. اوف. چقدرم سگ جونتر و نیاز به این دارم من. نزدیکم نبود. تمام. بینیم بالا. تمام برو خونه. این درم که بس است. اوکی. میرویم. اونم فکر کنم یه آیتم باید بگیرم اینجا یا یه قدرتی بگیرم بتونم به اون همچین موانعی رو رد کنم. این پایین. اوه چه خبر اینجا. بس اینجا چیه برش کن. کسافه رو مخ منه. الان میام بهت میگم. صبر کن. تیر خداحافظ. تیرو بده. Thank you. او. یاد نسخه های قبلیش واقعا بخیر. پرنس آف پرشیا این چیزا ما کم ندیدیم اونور. او شت. اوه. اوی مردم. تمام. فیتالیتی شدم. آی حساب شده و تمام. او. آخ استاد اینا. دیدید؟ یه بار دیگه باید سریعا خداحافظی کنی باش. بله جنگل هیرکانی. مکان جدید کشف شد. این سمت مازندران فکر کنم. اینا تایم داره انگار. زیاده میشه روشون. سلام. چه کاراکتر خوشگلی. اوه
خیلی خوشگله. آخ و تمام هم کرد. الان میام بهت میگم گیم اوور. شهر پایین دستی دوباره ما پشت سر بزنیم و وارد جنگل هیرکانی بشیم. بیایم سراغ این دوست عزیزمون که الان ما رو مورد سایش و پردازش و مالش قرار داد. اینجوری نه کثافت. اوخ خوش زدی سری قبلی نامردی بود. تمام این تیرکمونه جاهای خیلی جوابه. اوکی اوکی همین این همه را تا این بالا اومدم من. بریم یه آها تمام تمام کن. آلوی یک واک پاک داریم اینجا. پلست خیلی نیست. بریم پایین اشتباه نکنم. او این خیلی خطری هست. خیلی سرسخت. تمام. چه رنگ و لعابی واقعا. و چقدر قراره محیط های قشنگ تو این بازی ببینیم. چقدر محیطش هم با هم فرق داره و تکراری نیست. همه چی تمام این بازی واقعا. چیکار میکنم من؟ حس میکنم این دیوارا مثل اون دیوارات شانسی بازش کردم. این چیه؟ تیر باید زده بشه که اینا باز. اون چیه؟ یه جا کوچیک کنه اون فرزه. سریع تا بسته نشه. آها اوکی پاسپورت شروع شد. میزنیم با تیر برگردیم. اینجا چیزی نیست. سور اوکی میپریم. اینا خیلی تایمشون کوتاه. خیلی با سریع یعنی بزنی بپری. این بدین صورت سریع تموم شد. چی بود منو زد؟ سریع زود زد. او رو هوا. یه جایی بکنم من رو هوا بزنی بپری سریع و سخت‌تر. این چی؟ آها بودو اوه تو جا بود وایسم. بپر. آها بپر. کار منه دیگه رو هوا بزنم وایسم روش. اینجا منطقه حرفه‌ای هست دوستان. تعامل کن. یه واک خوشگل همه چون هم پر کرد. مرسی ازش. یه کتیبه جهاندار تا ابد در ارتفاعات. اوکی کسانی که جرأتی هم میگه این جنگل حکیمیات ناپدید میشه. زنده نمیمونه. اون با اون شمشیر داریوش که کاهو برای ساخته بود به مبارزه با جاندار رفت. صدها نیش سمی دوری کنه. یه باس فایت روبرومونه فکر کنم. و جاندار رو شکست داد با شمشیری کاهو برای ساخته بود. بخشید جاندار ولی تو دژ بالا دستی حبسش کرد. فکر کنم سراغ ما بیاد. اوکی کتیبه بیدلیل اینجا نبود. برویم
برویم. چه مخوفه اینجا. کجا باز؟ آها این آشش در است. بیپ. تمام. چه خبر این بر؟ هیچی نیست. تعامل کن. او اوکی. بله شما نکنم خود حلال زادشه. جاندار جهاندار انسان پیزوری. من چرا جهان جان خوندم؟ چقدرم خفن. زندگیت همینجا تموم میشه. اوه واو فکر کنم تموم شد دمو بچه ها. فکر کنم و تمام. از اینکه نسخه آزمایشی رو بازی کردید سپاسگزاریم. این فقط بخش کوچکی از حماسه‌ای بود که در انتظار توست. آیا میتونید شاهزاده قصار رو نجات بدی و معمای کوه قاف رو حل کنی؟ نسخه استاندارد، نسخه دلوکس، بازگشت منوی اصلی. خب دوستان اینم از پرنس آف پرشیا جدید و واقعا مرسی که تا اینجا منو همراهی کردین و زبون من بند اومد دیگه از زیبایی این بازی. چقدر یه بازی میتونه قشنگ باشه و چقدر داستانهای اساطیری خودمون، داستانهای فارسی چقدر میتونه جذابیت داشته باشه برای ساخت فیلم، بازی و نمیدونم چی بگم. کاش از این حرکت بچه‌های خودمون حمایت کنن که ادامه پیدا کنه. مثلا این پرنس آف پرشیا شاهکارهای دیگه هم بغل این شرکت‌های دیگه و زبان شیرین فارسی. اصلا خیلی حال کردم. این دموش توی پلی استیشن نتورک هست، میتونید دانلود کنید خودتون بازی کنید. حالا پلتفرم‌های دیگه رو نمیدونم. در کل مرسی تا اینجا همراه ما بودید. مثل همیشه لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. این زنگوله رو هم یه حالی بهش بدین. دوستان بدرود.